در بخش گم شده خانم انیسه مهمان ما هستن که 8 سال میشه پسر خود گم کردن. سلام، صبح بخیر، خوش آمدید. صبح بخیر از ایمل جان. بخیر، بسیار خوش آمدید مادر جان. صبحتان بخیر. پای مادرم فرزندشان از تخار به کابل کشاند و با تلویزیون طلوع و برنامه بامداد و پیش از همه و همه با دعا میکنیم، آرزو میکنیم که بخیر بتانیم که این مادرک با آرزویشان برسانیم و این برمیگرده به کمک و یاری شما هموطنای عزیز ما که بیننده این بخش شما هستین، میتونین که کمک بکنین. خانم انیسه با ما هستن، از تخار آمدن، میخوایم که صحبت های بیشتر داشته باشیم. بین از 8 سال پیش قصه بکنین که بچه تان چی نام داشت؟ در کجا گم شد؟ بچه مقیم نام داشت در تخار. ما در وقت در قندوز میشتم، در دفتر جوایزات بودم، وظیفه داشتم. در تخار یک رفیقش بود، اما این نام. دیگه یک موتر خریده بود، پیسه گرفت از پیش ما 5000 پای یک موتر خرید. ای گفت مادر منم یک موتر شریکی نمیکنم. گفت او بچه بسیار چی بود؟ گفت میرم پیسه ما میگیرم. موتر شریکی خریده بود؟ شریکی. واز رفت تخار، گفت میرم پیسه میگیرم. که رفت یک هفته تیر شد، رفتم تخار، گفتم بچیم کجاست؟ تخار مادرمشان. گفت که نیست تخار اوجا. مفتم نی نامده دیگه. ای با یک هفته دو هفته تیر شد، بچه گم شد دیگه. دوستشان فراد گفتین نام داشت؟ نه، اماین. اماین. اماین نام با تخار زندگی میکرد؟ تخار زندگی میکرد. باز چیست ای بچه دیگه آمد پیش دروازه ما چند قریب یک دو هفته بود آمد. گفت که از پیش ما پیسه گرفت 30000 ها گرفت، ما میرم ایران. گفتم خیلی که گفت چرا با ما یک زنگ همه زدی؟ گفت مادرم نه، که مادر مرا نمیمونه. دیگه از او 27000 پیش با ما آورد داد، گفت اینی پیسه حقش میشه دیگه، شگرف ایران رفت. ما این بچه را بندی کرده بودم. همی اما اینه؟ آه نه، اما اینه بندی کرده بود. دیده همی دولت دیگه دمی چی کرد؟ نف... دمی اید شد، دهید بازی را ایلو کرد چی گرفته. بله. آه ایلو کرد ایرا اید که تیر شد بود از اید یک زنگ آمد از ایران. گفت یک بچه زنگ زد، اما ایرانی گرفت زد، گفت که مادر مقیم هستی؟ من گفتم ما مقیم دمی جز. گفت نه، در بندی خانه ما بندی بودم. وقتی که من میبرم آمدم، مرا این نمره را داد به مادر زنگ بزن، ما جور پا بزن قطعی کجا برو بندی شدیم. این گپ کجوری را بچه کده بوده. امی امویون؟ نه، امی کده بوده. این پس از این که از زندان ایلا شد؟ نه، زندان نه، چی هم بچه دیگه. بچه دیگه بچه بگم در ایران هستم. ما این بچه را گفت قطعی به رفیق شد، این نمره را داد به مادرم زنگ بزن که بچه جور پاکیز است. دیگه با گفتم های اگه پیسه میگه ارچک میگه یازنش هم گفت اگه پیسه میگه ما پیسه روی کنه میجه میره ایلو کنه. گفت نیو که ما را نمیمانه در زندان دیگه که بریم. دیگه امیگا پس زد دو ماه امیگا زنگ زد گنگ میزدیم کتمی بچه که قدیم بچه که امیگا پس زده بود که زنگ زدیم برش این موبایلش قطع شد دیگه گم شد که یه نتاله بچه را ایلو کردم. من بیدارم دو زد گفت چرا ایلو کردی؟ قار شد ما هم را گرفتیم بندی کردم ایلو نمی ما بچه را پیدا میکردیم سرش. ما دلم سوخ دیگه، گفتم حیبه مسلمان است، من چی میفهمم که رقب رفیقی کار میکنم؟ این بچه را گرفتم ایلو کردم. باز دیگه ایچ این از امو این 8 سال شد در چیر هم زنگ زد که مادر مرخ بندی میکنی، گفت بچه پیدا میشه با روی چی ها میشه. میگه پم ما اینم زد برم. این بعد از او دیگه این بچه را دیگه پیدا نکردم. چند ساله بود مقیم جان؟ 21 ساله بود، 29 ساله شد. 21 ساله عروسی نکرده بود؟ نه نه، عروسی نکرده، خورش بود، خورش عروسی کرد از پشت ازام بود. بچه کلان تون؟ نه، دخترم کلان است، عروسی کرد اگه دوتا اولاد داره و از پشت چی بود؟ مقیم جان سواد داشت؟ سواد داشت، این بسیار مسترخانه کار کرده، کپی کشی تمام لایق بود دیگه در کل چیز. یا دمی کل چیز لایق بود. مادر گفت یا ما چی مکتب بخوانم یا گفت چی کنم؟ کار کنم. کار کنم. مکتب دیگه ما شوهر نداشتم، اینم کار میکرد دیگه. باز او وقتی که بود تا صنف هفت خونده بود یاد داشت خاتم چیزا را دیگه، مستری خانه کپی کشی کار میکرد، رنگ مالی میکرد دیگه. چی کار بود که یاد نداشت میکرد؟ بر شما گفته بود که میخواد برای ایران یا یک دفعه گفت مادر من میرم کدام کشوری و شما چی؟ یک دفعه مرا گفته بود که مادر ما گفت تو جای برم دیگه اج نبیایم. گفت طرف من گریان کردم، گفتم من با امید شما را کلان کردم، عمر جوانی من برباد کردم به خاطر شما. گفتم شما را من خار نماندم کار کردم، گفتم شما را مثل که پدر داشته باشین شما را کلان کردم. دختر خورت گفتم من مکتب خوانده و نامزاد شدم، گفتم من شوی نکردم، گفتم صبرم یه اولاده من، گفتم نگاه میکنم میشینم تو با این واقعا روی من ماچ کردم. مادر جان گفت من این جایی نمیرم، مزاق کردم برد
اینا دامی چند وقت پیششم که دارم برای زنگ میزنه تو بچه کی برای زنگ میزنه پتکایی گفت یک چیستا انجینر از گفت در ساختمانی است برای زنگ میزنه بیا قدر کار کن اینی بچه یک هفته بودش گم شد بتخار بود نه در قندز چند اولاد دارین؟ ما پنج تا دو بچه دارم سه دختر نام بچه یکای دیگه چی است؟ رشاد است نامش یک بچه است رشاد نامش رشاد جان رشاد و مقیم جان بودم مقیم رشاد بله باز دوستای تا نقارب تا از مقیم دیگه خبر نداشتن نه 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 امو رفیقاش گفت که امی اموین اما کم میگفت امی بمی معلوم از سر جایی که باشه و از فامیل آلو کس... بچه پودری شده هم بچه که امی بچه گم کده پودری شده بود از فامیلا کسی به ایران نبود که شما را کمک کنن؟ نه نه فامیلا من چند نفر گفت که ما در ایران دیدمش بچه که درو گفتن راز گفتن این معلومش نشد اگر در ایران می بود خب من یک زنگ می زد یا نمره مرا نداشت موبایل مرا گرفت رفته بودم پای موبایلم گم شد بچه ات قاری یا پا خونه می کرد بچه قارو خونه بود؟ نه نه قار نمی کرد ارخ می گفت ایران می رو می رو چی میکنی؟ ایران مرد می رو پودری می شد اینجا کار وظیفیت خوب است که اونا کپی کشی کار کنه اینمو قسمت گذاشت چیز میشه گفتم ایران چی ایران؟ ایران مردم کدام تاگنه دو ایران چی شده؟ بچه سا زمایین دیگه هم رفیق داشت بکنیم رفیق زیاد داشت خو رفیقاش زیاد دیگه رفیقاش ندیده بودنش. نه دیگه رفیقاش گفت که اینمو همایین چی کن تنها مقیم جان پیش همایین تنها رفته بود؟ آه تنها رفته بود 50,000 پی از خانه گفته گرفت 50,000 گفت که 50,000 اما موتره که گرفتم شریکی گو میرم پیسه را مادر جان میگیرم میان گفت چیز دیگه نمیرم ام پیش پیسه گیرم دیگه بچه گم شد که البته با گفته همایون یک مقداری از پول گرفت آه پول هم گرفته گرفت ایران که نمیفهم که ایره ای بچه ایره سودا کد با کدام ای بچه را ایران رایی کد با قاچاقبارا سودا کد مچم چی کد هر چی که کد دیگه گم کد بچه من هموطنانمون که برنامه را تماشا میکنین در افغانستان در ولایت‌های مختلف و کشورهای دیگه خصوصا خانم آسیا گفتن کشور ایران امکان داره که مقیم جان اونجا باشن میتونن که با ما همکار باشین شماره برنامه در اختیار شما هست راه های ارتباط برنامه صفحه فیسبوک ما ایمیل آدرس بامداد و شماره که میتونین بر ما پیام بگذارین از طریق واتساپ ما منتظر پیام های شما هستیم و میتونین با ما همکار باشین در این بخش بله بسیار تشکر میکنیم از مادر که آمدن و امیدوار هستم که بخیر با آرزوی خودم برسن بسیار تشکر مادر جان فقط ما دعا میکنیم برات دعا میکنیم زنده باشین بله تشکر وقفه خود گرفتیم و پس از وقفه در بخش سرخط در خدمتتون میباشیم